رسیدیم به کتاب خروج و داستان موسی، شخصیت مهم در سیر تاریخی کتاب مقدس بعد از ابراهیم. بعد اینکه موسی چطور به دنیا اومد، قوم اسرائیل چطور از مصر در آوردن، چی شد، تا وقایعی که در فصل 3 به جایی که موسی با خدا ملاقات کرد، اسم شخصی خدا رو دریافت کرد که من هستم بود، یعنی خدایی که تغییر ناپذیره، یعنی به یه نوعی که اشاره میکنه من خدای عهد هستم. و خدا به موسی گفت طبق عهدی که دادم تو رو انتخاب کردم که بری اسرائیل رو از مصر چه کار بکنی؟ بیاری بیرون. و وقتی اومدید بیرون در همین کوه با همدیگه چه کار خواهیم کرد؟ عبادت خواهیم کرد. من رو عبادت خواهید کرد. و در همون کوه وقتی بیرون میان خدا چی رو به قوم اسرائیل میده از طریق موسی؟ قوانین خودش رو، یا به اصطلاح خودمون شریعت رو میده به موسی. قوانین شریعت رو میده به موسی. پس به غیر از اینکه خدا اسم شخصی خودش رو بر موسی آشکار کرد، موسی در زندگیش چند تا نقش دیگه داره. مأموریتش چی بود؟ رهایی دهنده اسرائیل باشه. از کجا؟ مصر. یه مقدار سایه انجیل رو اینجا میبینید، رهایی دهنده. بعد دیگه چی بود؟ شریعت رو از خدا گرفت و داد. در این کوه دوباره من رو چه خواهید کرد؟ عبادت خواهید داد. شریعت توسط موسی آمد. توی یوحنا یادتون هست شریعت به واسطه موسی داده شد، اما فیض و راستی به واسطه کی اومد؟ به واسطه عیسی مسیح آمد. یک نفر دیگه هم هست که موسی و شخصیتش و داستانش رو مهم، یک چیز دیگه هم هست که شخصیت و داستان موسی رو مهم میکنه و اون چی هست؟ موسی کسیه که شروع کرد به نوشتن کتاب مقدس. همین چیزی که به تورات معروفه، ما الان در کتاب دومش هستیم از 5 کتاب. کی این رو نوشت؟ موسی. پس نویسنده کتاب مقدس نه همش، بلکه شروع کننده چی هست؟ کتاب مقدس هست. از پیدایش تا 4 تا کتاب بعدی که معروف به تورات رو چه کار میکنه؟ مینویسه. و خدا وقتی باش ملاقات میکنه میگه پس حالا برو نزد مشایخ اسرائیل و برو نزد فرعون و اسم منو بده، بگو که خدا گفته که من هستم، گفته که قوم من رو بفرست بیان در بیابان من رو چه کار بکنن؟ پرستش بکنن. و موسی میگه من نمیتونم. موسی بهانه‌های مختلف میاره. من حرف زدن خوب بلد نیستم. پس خدا میگه هارون رو با تو میفرستم. هارون مثل نبی خواهد بود برای موسی، آنچنان که نبی از خدا میشنوه میگه او از تو میشنوه و چیکار میکنه؟ با فرعون حرف میزنه. بعد موسی میگه خب من هیچی ندارم و خدا بهش میگه اون چی که در دست تو چیست؟ دست موسی چی بود؟ یه دونه عصای چوب دستی بود که باش چی کار میکرد؟ شبانه میکرد. و خدا از همون عصا گفت استفاده میکنه. پس وقتی خدا ما رو ملاقات میکنه، خدا از هر آنچه که در دست ماست چه کار میکنه؟ استفاده میکنه. حتی اگر یک عصای معمولی چوپانی باشه. با همون عصا خدا چه کار کرد؟ موسی رو فرستاد به مصر. با همون عصا موسی رود نیل رو زد. خدایان مصر رو مورد هدف قرار داد. با همون عصا چه کار کرد؟ دریای سرخ رو شکافت تا قوم اسرائیل از اونجا عبور بکنن. با همون عصا سر اون صخره هم زد که باعث شد دیگه سرزمین بعد موسی داخل نشه. پس هر آنچه که در دست ماست خدا میتونه از اون استفاده بکنه. استعدادها، توانایی‌ها، اون چیزی که دارید رو دست کم نگیرید و اون رو بذارید در حضور پیشگاه خدا تا خدا از اون استفاده بکنه. مهم نیست، هر آنچه که دارید خدا میتونه از اون استفاده کنه. اگر از اون عصای ساده موسی استفاده کرد، از شما هم استفاده خواهد کرد. و موسی اینجا چی نیاز داشت تا بره در حضور خدا؟ قدری ایمان نیاز داشت تا بره در حضور خدا. فرض کنید جلسه قبل مثال زدیم، خدا به شما میگه تو رو میفرستم پیش مثلا جناب آقای خامنه‌ای که این حرف رو بزنی که قوم من رو آزاد کن، بیا من رو بپرست.
بعد میگه کی شما رو فرستاده که من به حرفتون گوش بدم؟ میگم من هستم، بود به من گفت که برو این حرف رو بزن. آیا ایمان نباشه میتونید همچین کاری بکنید؟ بدون ایمان میشه همچین کاری کرد. پس موسی میره. ولی میخوام یه مقدار برگردیم به این موضوع قدوسیت که خدا وقتی موسی رو دید خودش رو به اون شکل به موسی نشون داد و میخوام در مورد اون یه مقدار با همدیگه حرف بزنیم. انسان در کتاب مقدس تو این سیر تاریخی وقتی میخونیم تا به اینجا بر علیه چه چیز بلند شده؟ بر علیه قدوسیت. قدوسیت اون مرکزیتی بود که انسان باید نسبت به اون چه کار میکرد؟ زندگی میکرد. ولی انسان بر علیه اون قدوسیت چه کار کرد؟ بلند شد. انسان کی بودن خدا رو زیر سوال برد. انسان شخصیت خدا رو چه کار کرد؟ زیر سوال برد. و انسان قوانین خدا رو چه کار کرد؟ همه رو شکست. پس چه چیزا رو نسبت به قدوسیت خدا انسان زیر سوال برد تا اینجا توی سیر تاریخی ما میبینیم؟ کی بودن خدا رو چه کار کرد؟ یعنی ذات او رو باش به چالش کشید. شخصیت خدا رو چه کار کرد؟ به چالش کشید. قوانین خدا رو چه کار کرد؟ شکست. بر همین وقتی موسی با خدا مواجه میشه، خدا بهش چی میگه؟ میگه اولین چیزی که باید بفهمید چیه؟ من قدوس هستم. جایی که داخل داری میشی کفش خودت رو در بیار. و موسی چی کار کرد؟ میگه که روی خودش رو پوشوند چون ترسید که به خدا نگاه بکنه. انسان یادتون هست توی باغ عدن چرا ترسید؟ چون همه اینها رو زیر سوال برده بود. موسی چرا از خدا ترسید؟ چون همه اینها زیر سوال برده بود. حتی در زندگی موسی هم این بود. گناه. ما همیشه از گناه صحبت میکنیم، اما تعریف گناه چی هست؟ ما گناه رو چی میدونیم؟ به طور سنتی گناه بر ما چی هست؟ تعریف ما، اون چیزی که ما بر خودمون داریم از گناه چی هست؟ ببینیم که کتاب مقدس در مورد گناه چی میگه و چه شکلی در مورد گناه حرف میزنه. ما میتونیم بر اساس اون چیزی که تا الان از کتاب مقدس خوندیم و در کتاب مقدس داریم گناه رو به 3 دسته چه کار بکنیم؟ تقسیم بکنیم. ببینید هدف چی هست؟ قدوسیت خدا هست که انسان نسبت به چی زندگی بکنه؟ نسبت به این قدوسیت خدا زندگی بکنه. مقدس باشید چرا که من قدوس هستم. پس این مرکزیتی که انسان باید نسبت به اون زندگی بکنه. ولی انسان به این هدف و به این مرکزیت هیچ وقت نتونسته بزنه. در عهد عتیق میبینیم که بارها خدا به اسرائیل میگه تو مثل کمان باید در دست من بودی تا به هدفی که برای تو داشتم چه کار بکنی؟ بزنی. ولی تو مثل کمان خطا کننده چه کار کردی؟ عمل کردی. پس ما در دستان خدا مثل چی هستیم؟ مثل کمان هستیم و باید به چی بزنیم؟ به هدف خدا بزنیم. وقتی به اون هدف نمیزنیم چه کار کردیم در واقع؟ گناه کردیم. پس به هدف نزدن یعنی چی؟ یعنی گناه کردن. این نوع اول چیزی که ما میتونیم به عنوان گناه تعریفش بکنیم. ما همیشه خیلی بچگانه همیشه فکر میکنیم که آقا دروغ که گفتم مثلا گناه. آره گناه. نمیدونم دزدی گناهه، نمیدونم به یکی یه طوری نگاه کردن گناهه. دقت کردید همش اکثرا زندگی ما در مورد گناه حول و حوش این موضوعات داره میچرخه. یعنی انقدر شاید بار گناه رو شاید شیطان با گول زدن تو زندگی های ما پایین آورده که همش با چی درگیریم؟ با این چیزای ساده درگیریم. ولی گناه خیلی عمیق‌تر از این هست. وقتی زندگی من به هدفی که خدا برای من داره نمیزنه، من دارم چی کار میکنم؟ دارم گناه میکنم. شما ممکنه بشینی توی اتاق به هیچی فکر نکنی، فکر بد نکنی، دروغ نگی، نمیدونم هیچ کارم نمیکنی، مثل لوط بری تو غار خودتو زندانی بکنی، بعد نمیدونم ریاضت بکشی، اصلا چه روزه که سهله مثل این مرتضای هندی اصلا تا آخر عمرت غذا نخوری، نمیدونم راهبه باشی اصلا دیگه در نمیدونم پاکی کامل از اون لحاظ که انسان
انجام میده و پولس رسول میگه ریاضت کشیدن شاید ظاهر مناسب دیندارانه داشته باشه ولی هیچ ارزشی از لحاظ روحانی نداره. ولی هیچ کاری بر خدا نکنیم، به هدفی که خدا برای ما قرار داده نزنیم. آیا گناه کردیم یا نه؟ مسلماً گناه کردیم. پس به هدف نزدن چی هست؟ گناه هست. رومیان 3:23 همه انسان ها گناه کردن و همه از جلال خدا قاصرن. یعنی انسان ها به هدف نزدن. عیسی مسیح اومد که چی کار بکنه؟ به ما کمک بکنه تا ما بتونیم به اون هدف چی کار بکنیم در عیسی مسیح بزنیم. دومین نوع گناه کردن چی هست؟ تجاوز. تجاوز از چی؟ چه حق و حقوقی؟ ما انسان ها هیچ کدوم حق و حقوق نداریم. ما تو اسلام یه چیزی یاد گرفتی بودیم به اسم نمیدونم حق الناس و نمیدونم حق خدا و خدا از حق خودش میگذشت، از حق انسان نمیگذشت. اگر ما اشخاص ایمانداری هستیم به صراحت طبق کتاب مقدس ما میدونیم که هیچ کدوم هیچ حقی نداریم که بخوایم در مورد حق الناس و فقط یک نفر حق داره و اون کیه؟ شخص خداست. اگر اون بخواد حقش از همه بگیره همه کلاهشون پس معرکه است. پس هیچ کدوم از ما حقی نداریم. وقتی هیچ کدوم از ما میدونیم که حقی نداریم اون موقع دیگه نمیخوایم حقمون از حلقوم یکی دیگه چیکار بکنیم؟ بکشیم بیرون. چون دیگه میفهمیم که هیچ حقی نداریم. بر همین عیسی مسیح میگه چون بخشیده شدید شما هم باید چیکار بکنید؟ ببخشید. پس ما هیچ حقی نداریم. همه ما به خدا مقروضیم. پس اگر او قرض ما رو میبخشه ما هم باید قرض دیگران رو ببخشیم. او اگر حق ما رو میبخشه ما هم باید حق دیگران رو چیکار بکنیم؟ ببخشیم. تجاوز از اون قوانینی که خدا چیکار میکنه؟ میگذاره. خدا یه مثالش یه نمونهش بر انسان توی باغ عدن چی گذاشت؟ یه خط کشید. گفت اونور خط نرو. انسان چیکار کرد؟ رفت اونور خط. یعنی در واقع از حرف خدا، از قانون خدا چیکار کرد؟ رفت اون طرفتر. خدا میگه دزدی نکن. انسان چه کار میکنه؟ دزدی میکنه. یعنی داره از قانون خدا چه کار میکنه؟ تجاوز میکنه. سومین نوعی که میتونیم در موردش حرف بزنیم چی هست؟ تا همینجا هم توی سیر تاریخی دیدیم. به نظرتون چی هست؟ که یکی از خطرناکترین انواع گناه هست. گناه ما میدونیم که در مسیحیت از دید کتاب مقدس بزرگ و کوچیک نداره. ولی نقطه بحث برانگیزی در یکی از رسالات یوحنا هست که میگه برخی از گناهان هستن که به مرگ منتهی نمیشن ولی برخی از گناهان هستن که به مرگ منتهی میشن. الان کامنت ها میاد معلمین دروغین نمیدونم وای بر شما. ولی نوعی از گناه هست که انسان رو به کجا میبره؟ وقتی که هنوز بر روی زمین هست لازم هم نیست تا به اون ور بره که انجام بشه به داوری میبره و اون معمولا این نوع سوم گناه هست. و اون چی هست؟ شرارت. شرارت یک نمونهش رو میتونید حدس بزنید. چرا در زمان نوح خدا زمین رو نابود کرد؟ به خاطر شرارت. چرا در زمان ابراهیم و لوط خدا سدوم رو و عموره رو چیکار کرد؟ واژگون کرد. به خاطر چی بود؟ به خاطر شرارت بود. شرارت یعنی چی؟ توی رومیان میگه شرارت یعنی که حقیقت رو شما بگیری و چیکارش بکنی؟ بپیچونیش. دروغ رو به جای حقیقت چیکار بکنی؟ منتشر بدی. حقیقت خدا رو بپیچونی و دروغ رو به جاش چیکار بکنی؟ جا بزنی. شما یکی هست که از قانون خدا تجاوز بکنی، خب خیلی این اتفاق میافتاد ولی داوری نیومده بود. ولی یه جایی رسید که حقیقتی رو که خدا قرار داده بود انسان چه کار کرد؟ دختران انسان با کی ازدواج کردن؟ با دیوها ازدواج کردن. سدوم و عموره به جای اینکه مرد با زن باشه کی با کی بود؟ مرد. حقیقت خدا چی شده بود؟ این دیگه تجاوز از اون قانون نبود. چی بود؟ شرارت بود. چرخوندن اون چی بود؟ حقیقت خدا بود. پس شرارت سومین نوعیه که میتونه اتفاق بیفته. ولی مافوق ماورای همه اینها
کتاب مقدس به ما چی میگه؟ همه گناه کردن، همه از جلال خدا قاصر هستن. حتی موسی گناه کرده و از جلال خدا قاصر هست. حتی موسی وقتی در حضور خدا میخواست نزدیک بشه، خدا گفت که کفشاتو در بیار، همونجا وایسا، چون که من کی هستم؟ قدوس هستم. زمینی که در اون هستی زمین مقدسی است. چرا؟ چون خدا اونجاست. پس این یکی از چیزایی که خدا میخواد روش صحبت بکنه. و بعد میبینیم که خدا وقتی مأموریتش رو به موسی میده، میگه برو اسرائیل رو از مصر بیرون بیار و در این کوه تو رو در این کوه من رو عبادت خواهید کرد و در این کوه شریعت رو خدا بهشون میده. اینجا یه نقطه وجود داره. خدا وقتی با موسی ملاقات کرد، قوانین و شریعت خودش رو به موسی نداد که بگه موسی این لوح 10 فرمان، این قوانین شریعت، اینا رو بگیر، برگرد برو به مصر، اینو بده به اسرائیل، بگو اینو تا سال بعد همشو نگه دارن، سال بعد میام اگر پسرای خوبی بودید شما رو از بندگی و اسارت مصر چیکار میکنم؟ آزاد میکنم، میبرم به سرزمین شهد و عسل. نه، خدا اینطوری کرد؟ نه، خدا اول بیرونشون آورد، بعد شریعت رو چه کار کرد؟ بهشون داد. پس اول نجات داد، بعد تازه شریعت خودش رو بهشون داد. نجات قوم اسرائیل بر چه مبنای بود؟ بر مبنای شریعت بود یا بر مبنای چی بود؟ فیض خدا کجا آشکار شد؟ در ابراهیم دیدیم. در عهد. خدا خدای عهد بود. عهدی که خدا با ابراهیم بست اعلامیه، همون اعلامیه فیض بود. درسته؟ همه قوم ها رو برکت خواهم داد. نسل تو چه کار خواهم کرد؟ الان این نسل کی است که در مصر؟ نسل ابراهیمه. اسرائیل رو خدا به واسطه شریعت بیرون آورد از مصر یا به چه واسطه؟ خدا وقتی با موسی ملاقات کرد بهش چی گفت؟ من خدای پدران تو ابراهیم، اسحاق و یعقوب هستم. یعنی کی هستم؟ خدایی هستم که عهد میبندم و خدایی هستم که تغییری در من نیست. پس اسرائیل رو به چه واسطه بیرون میارم؟ به واسطه عهد بیرون میارم، نه به واسطه شریعت. به واسطه چی بیرون میارم؟ به واسطه اعلامیه فیض خودم که به ابراهیم دادم، نه به واسطه اعمال اونها. باز همه چیز توی این ماجرا و داستان روی کی استوار هست و به کی بستگی داره؟ به خدا بستگی داره، به انسان هیچ بستگی نداره. پس اینجا باز میبینیم که همه چی داره روی چی پیش میره؟ کل این سیر داره روی چی پیش میره؟ روی عهد، روی اعلامیه فیض خدا داره پیش میره. پس موسی رو میفرستی که قوم رو بیاره بیرون. موسی میره در حضور فرعون و به فرعون میگه که من هستم به من گفته که قوم من رو به تو بگم که رها کن که برن عبادت بکنن. فرعون هم میگه من هستم اینا من نمیشناسم. فرعون کیو داره؟ خدایان خودش رو داره. مصر خدایان خودش رو داره. و نهایتاً چه اتفاقی میفته؟ فرعون دستور میده، میگه این اسرائیل مثل این که کم خشت درست میکنه، وقت زیاد داره برای فکر کردن. پس از این به بعد کاه هم بهشون ندید که توی خشت بریزن، کاهش هم خودشون جمع کنن بریزن توی خشت، ولی شمارش خشت هایی هم که هر روز تحویل میدادن کم نشه. و چه اتفاقی افتاد؟ موسی از حضور فرعون اومد بیرون و اسرائیل چی شدن؟ این چه بلایی بود که سر ما آوردی؟ من هستم اومد ما رو کمک کنه. چیکار کرد؟ تازه کار ما هم دیگه از دیروز باید 100 تا خشت میزدیم نفری، الان باید کاهش هم خودمون جمع کنیم و همون 100 تا خشت هم چیکار بکنیم؟ تحویل بدیم. خیلی وقتا ما نسبت به نجاتی که خدا به ما میاره چطوری برخورد میکنیم؟ اینطوری برخورد میکنیم. غرغر کردن اصلا بخشی از ذات انسان هست. چرا پولس رسول میگه هر کاری رو بدون غرغر انجام بدید؟ خدا غرغر کردن رو دوست نداره و اسرائیل از همینجا شروع کرده به چی؟ به غرغر کردن. و کار موسی بدتر هم هست. و خدا به موسی چی میگه؟ میگه نشانه ها قرار خواهم داد تا چه اتفاقی بیفته؟ تا فرعون تسلیم بشه و جلال من آشکار بشه. خیلی وقتا خدا
شما رو استفاده میکنه برای زدن به هدفش، ولی خیلی چیزای محکم جلوی شما وای میسن که به هدف خدا نزنید. و همه اونها اونجا هستن که نه اینکه شما نگرانش بشید، بلکه خوشحال باشید که خدا جلالش رو از طریق تمام اون موانع چی خواهد کرد؟ آشکار خواهد کرد. یکی یکی اونها رو چیکار خواهید کرد؟ خواهید کوبید. دیروز من این برادر و مارخاز رو فرستاده بودم این ماشینی که بیرونه از بندر تحویل بگیره بیاره و از راه به من زنگ زده بود، میگفت که من اولش از دست این دولت جدید خیلی عصبانی بودم چون کارا رو خیلی سخت‌تر کردن. ماشین رو به من نمیدادم، 5 ساعت باهاش برمیرفتم. قبلا اینطوری نبود. ولی الان که دارم میام خیلی خوشحالم و یه چیزو فهمیدم چرا دارن این کار میکنن. البته به شوخی میگفت. میگه بعد از اینکه 5 ساعت تو الاف شدی، یه چیز محال جلو رود بود و یهو بهت اومدن گفتن که میتونی بری، تا چقدر خوشحال میشی. البته به شوخی و انتقاد اینو داشت میگفت، ولی اون موانع وقتی میان جلوی روی ما، اونها رو به این شکل نگاه نکنید که اونها اونجا هستن که حال شما رو چکار بکنن؟ بگیرن. اونها اونجا هستن که جلال خدا رو چکار بکنن؟ از طریق شما آشکار بکنن. و وقتی جلال خدا اتفاقا از طریق شما آشکار میشه، شما در چی بنا میشید؟ در ایمانتون بنا میشید. ایمانتون از یه مرحله به یه مرحله بالاتر میره. حدودتون از یه حدودی به یه حدود وسیع‌تر میره. برکتتون از یه حدودی به حدودی بالاتر حرکت میکنه. پس اینها رو فرصت ببینید و نه چی؟ تهدید. برای یک ایماندار تهدید وجود نداره. هر چیزی در مقابل شماست تهدید به نظر میرسه یک فرصت هست. ملت‌های مسیحی و ایماندار هم اینطوری هن. هیچ وقت تهدیدات رو تهدید نمیبینن. همیشه چی میبینن؟ اون رو یک فرصت میبینن و تبدیل به فرصتش میکنن. چون خداوند ما خدای عهده و خدایی که کار خودش رو انجام خواهد داد و تغییری در او نیست. و خدا به موسی میگه که تمام خدایان مصر رو چه کار بکن؟ هدف قرار بده. یکیشون چی بود؟ رود نیل بود. رود نیل رو با عصات بزن و رود به چی تبدیل خواهد شد؟ خون تبدیل خواهد شد. فرعون این رو میبینه، تسلیم میشه. میگه چی؟ من هستم بگو که غلط کردم. قوم رو چه کار میکنم؟ رها میکنم. بعد از اینکه این بلا برمیگرده چه اتفاقی میفته؟ میگه ببخشید دیگه الکی گفتم، چون انسان چی نیست؟ تغییر ناپذیر نیست. ببینید دو تا پادشاه الان مقابل همن، خدا که تغییر ناپذیره، فرعون که تغییر پذیره. بعد وزخا اتفاق میفته. وزخا میان همه مصر رو در بر میگیرن. یکی از خدایان مصر چیا بودن؟ همین وزخ قورباغه بود. و فرعون چی میکنه؟ میگه غلط کردم آقا، اسرائیل رو آزاد میکنم، به خدات بگو که این بلا رو برگردونه. میگه وقتی خدا بلا رو برمیگردونه، تلهایی از وزخ چی میشه؟ همه جا در مصر میافتن و بوی گند خداشون چی میشه؟ همه جا رو میگیره. باز فرعون چه کار میکنه؟ میگه که رها نمیکنم، تا آخرین چیزی که خدا به موسی میگه که انجام بدن، که اونو میتونیم در فصل 12 ببینیم و خیلی نقطه مهمیه و دقیقاً سایه انجیل و سایه صلیب درش دیده میشه اینجا. و وقتی اینا رو آدم میخونه دقیقاً میفهمه که کتاب مقدس رو مسیحیان نوشتن. یعنی بعد از عیسی مسیح اینا پول دادن که به اینا که اینا بیان این مطالب رو چیکار بکنن، دقیقاً عین وقایعی که اینا میخوان بنویسن. چون انقدر با هم دیگه نزدیکن، واقعاً اصلا رد نداره. اصلا به واقعه پسخ میرسیم توی فصل 12 خروج. آخرین چیزی که خدا از اون استفاده میکنه تا اسرائیل رو چیکار بکنه؟ از مصر بیرون بیاره و دقیقاً سایه صلیب رو از اونجا میتونیم ببینیم. بیرون اومدن اسرائیل از مصر دقیقاً سایه‌ای است از نجات در صلیب عیسی مسیح. یادتون هست گفتیم خدا اسرائیل رو انتخاب کرد، روی صحنه قرار داد تا همه دنیا، همه قوم‌ها ببینن که خدا چطور کار میکنه. پس یک سایه از نجات بر صلیب رو اینجا خدا داره چه کار میکنه؟ انجام میده. خدا در صلیب وقتی میخواست ما رو آزاد بکنه به ما نگفت این شریعت نگهش دار، وقتی پسر خوبی بودی چه کار میکنم؟ نجاتت میدم، بدون قید و شرط. اینجا هم همون اتفاق داره میفته. و خدا به موسی میگه که برو به قوم بگو
که بره بگیرن، بره نر بدون عیب بدون نقص، و این بره رو چیکار بکنن؟ برای من قربانی بکنن. و این بره رو باید چیکار میکردن؟ برعکس سایر قربانی ها باید میخوردنش، میپختن میخوردن و چیزی هم از اون باید باقی نمیموند. و گفت خونش رو هم چیکار بکنن؟ گفت به قوم من بگو که خونش رو بردارن، بر سردر و قائمه های در چیکار بکنن؟ اون رو بزنن. بر سردر و قائمه های در اون رو بزنن. چی رو یاد ما میندازه؟ بر سردر و قائمه های در بزنن. و فرشته مرگ از مصر عبور خواهد کرد. هر خانه‌ای که این خون بر سردر اون نباشه، نخست زاده اون خانه چه خواهد شد؟ خواهد مرد. ببینید خون عیسی مسیح مثل این هست. خون عیسی مسیح باید کجا باشه؟ در سردر قلب ما باشه. وقتی فرشته مرگ عبور میکنه و خون عیسی مسیح در سردر قلب ما هست، چه اتفاقی میفته؟ ای مرگ، نیش تو کجاست؟ ای مرگ، قدرت تو کجاست؟ چون خون عیسی مسیح بر سردر قلب‌های ما چی شده؟ نقش بسته. وقتی خدا به ما نگاه میکنه، به سردر قلب ما نگاه میکنه، چی رو میبینه؟ خون بره رو میبینه که روی سردر قلب ما هست. پس داوری از روی ما چی میشه؟ عبور میکنه. داوری بر ما نمیاد. پس در روزی که داوری خداوند داره عبور میکنه، هر کسی که خون بره، خون عیسی مسیح بر روی سردر قلبش هست، داوری از روی او عبور میکنه و دیگه داوری نخواهد شد. نه بنا به کاری که خودش کرده و لیاقت خودش، بلکه بنا به کاری که خدا انجام داده. یحیای تعمید دهنده وقتی عیسی مسیح رو دید که از دور داره میاد، چی گفت؟ این است بره خدا که گناه جهان رو برخواهد داشت. معلومه که مصری ها این کار رو نمی کردن، چون به من هستم ایمان نداشتن و اسرائیل این کار رو کرد. و وقتی فرشته مرگ از مصر عبور کرد، چه اتفاقی افتاد؟ میگه شیون عظیمی حتی در خانه فرعون بود، چون همه نخستزادگان مصر من جمله خانه فرعون چی شدن؟ همه مردن. و این داوری خدا بود که از اونجا عبور کرد. و فرعون اینجا دیگه چیکار میکنه؟ دستاشو میبره بالا و میگه که ما تسلیم هستیم. و نه تنها این که اجازه میده اسرائیل از اونجا عبور بکنه، خدا میگه که حتی از ترسشون همسایه‌هاتون هرچی طلا و ثروت دارن میان به شما میدن، میگن که بردارید از اینجا چیکار بکنید؟ اصلا برید، اینجا دیگه نباشید، ما نمیخوایم شما اینجا باشید. هر کسی همسایه مصریش میاد طلای خودش رو، ثروت خودش رو چیکار میکنه؟ میده به اسرائیل و میگه چی؟ اینجا نمونید، پاشید از اینجا برید. و خدا با دست عظیم قومش رو چه کار میکنه؟ از مصر میاره بیرون. نه تنها اونها رو در مصر در نزد دشمنانش چه کار کرد؟ بزرگ و کثیر کرد، بلکه ثروت مصر رو هم برای اونها غارت کرد. و دیگه چه کار کرد؟ اونها رو از دست اونها هم به قدرت عظیم خودش آزاد کرد، نجات داد و بیرون آورد. این طوریه که خدای ما همیشه کار میکنه. یادتون از خدا به ابراهیم چی گفت؟ قوم تو بر دروازه های دشمنانشون غلبه خواهند کرد. چون این قول رو خدا میده. این خدای ماست و این تصویری از صلیب در عهد عتیق در زمان موسی که داره انجام میشه. بعدها این معروف شد به عید پسخ یا عید فسح. توی انجیل خیلی در مورد این عید میخونید که عید فسح بود و عیسی مسیح رفت به اورشلیم، شام فسح رو خوردن. او در عید فسح در روز این عید چی شد؟ به صلیب کشیده شد. خیلی جالبه وقتی خدا اسرائیل رو برد به سرزمین وعده بیرون آورد، در شریعت یکی از چیزهایی که به اسرائیل داد چی بود؟ این بود که اعیاد رو نگه دار و یکی از مهمترین اونها کدوم عید بود؟ همین عید فسح بود و هر سال در موعد اون عید در سال روزش اسرائیل باید چه کار میکرد؟ باید همین کار رو انجام میدادن، باید بره رو چه کار میکردن؟ قربانی میکردن و همون رو به یاد می آوردن تا از یادشون نره که خدا اونها رو از کجا بیرون آورد. نسل اندر نسل این اجرا شد تا روزی که عیسی مسیح
در همون روز و در همون سال روز چی شد؟ روی صلیب به خاطر ما جان خودش رو داد. برای واقعی حقیقی که از آسمان بود و ابراهیم چی گفت؟ خدا برای حقیقی رو چی خواهد کرد؟ مهیا خواهد کرد. پسر یگانه در همون روز چی شد؟ به خاطر ما، برای گرفتن گناه ما چه کار کرد؟ روی صلیب خدا او رو مصلوب کرد. پس ببینید همه اینها به هم دیگه ربط دارن. پس از این به بعد وقتی تو انجیل هی میخونیم میگه عید پسخ، عید پسخ، عید پسخ، پس یعنی چی داره میگه؟ این همون برای قربانی که در همون روز برای اینکه همه چیز رو کامل کنه، اون قربانی کامل دیگه داده شد. و از اون روز به بعد ما دیگه چه کار میکنیم؟ فقط اون خون رو روی سردر قلب خودمون داریم. سفره خداوند برای چی هست؟ یا در واقع اگر دوستانی که تو فیلم میبینن اشتباه نکنن با اسم عشای ربانی یاد گرفتن، چی هست؟ همون خون هست. و عیسی مسیح میگه چه کار کنید؟ به یاد بیارید. خدا به اسرائیل چی گفت؟ گفت این رو هر سال در سال روزش انجام بدید تا به یاد بیارید که کجا بودید و من به واسطه چی شما رو بیرون آوردم؟ به واسطه عهد بیرون آوردم. عیسی مسیح به ما میگه هر بار این رو به یاد من بیارید. از این خون چه کار بکنید؟ بخورید. از بدن من بخورید. اسرائیل چه کار میکرد؟ خون رو روی سردر میزد و بره رو چه کار میکرد؟ میخورد. تا به یاد بیارید. تا بر مبنای چه چیز من شما رو از مصر هاتون بیرون آوردم؟ از بندگی، از اسارت بیرون آوردم؟ عهد. عیسی مسیح میگه این پیاله عهد جدید است در خون من که به خاطر شما داده میشه. پس همیشه اون رو چه کار بکنید؟ به یاد من، به یاد این موضوع انجام بدید. خدا برکتتون بده و جلال از آن خداوند ماست. آمین.